در خودفریبی و دلیل تراشی متخصصیم. هممون میدونم که میدونیم صداقت یک معنایی واقعا فراتر از دروغ نگفتن داره. یه نوعی از صداقت هست که شاید بعضی موقع توی زندگی ماها یه کمی کمرنگه و اون صداقت با خودمونه. با خودمون صادق نیستیم و البته که واقعا کار ساده ای نیست. خیلی از مواقع طبق الگوهای رفتاری که در گذشته داشتیم دستیابی به این نوع صداقت کار خیلی سختیه. توی زندگیمون خودمون طوفانی از خودفریبی و دلیل تراشی و گردبادی از دروغ که درش صدای صداقت نسبت به خودمون شنیده نمیشه به وجود آوردیم. و مگه میشه توی این هیاهو، توی این در همی بتونیم اون لایه ها رو بزنیم کنار و برسیم به خودمون، با خودمون صادق باشیم؟ کار خیلی سختیه، علی‌رغم این که شاید حتی اصلا ازش خیلی آگاه نیستیم که چنین چیزی لازمه. اینو شنیدم و دارم تکرار و تمرینش میکنم که صداقت داشتن و باید با دروغ نگفتن به خودمون شروع کنیم و توی مراقبه ها آرامشمون رو حفظ کنیم و سکوت کنیم. با سکوتی که حاصل میشه جا رو باز میکنیم برای شنیدن حقیقت. اون موقع است که یه کمی به خودمون میایم، یه کمی دست نوازش به سر و گوش خودمون میتونیم بکشیم و بپذیریم خود واقعیمونو. فقط برای امروز میخوام آروم و ساکت به صدای حقیقت در درون خودم گوش بدم و احترام قائلم برای حقیقتی که پیداش میکنم، اون هم در سکوت. اینجا کانال رازه و خوشحال و خرسندم از اینکه چند دقیقه رو قرار با هم دیگه همسفر باشیم. اگه به تازگی وارد چنل راز شدی، من بهت خیر و مقدم و خوش آمد میگم و باید بهت بگم که کاری که اینجا انجام میدم حافظ خانی و انرژی خانیه و تمام تلاشم اینه که پیامی از دل کلام حافظ به گوشت برسونم که برات تازگی داشته باشه و یه جایی گوشه ذهنت قلاب بشه که شاید یه روزی تو یک بزنگاهی بتونی اون تصمیم درست رو بگیری. و با چنین نیتی میخوایم آماده بشیم برای پیام امروز. چند ثانیه سکوت میکنم تا بتونی تمرکز کنی. خب اگه آماده ای با هم بشنویم پیام امروزو. دوش وقت سحر از قصه نجاتم دادم و در آن ظلمت شب آب حیاتم دادند. بی خود از شعشعه پرتو ذاتم کردند، باده از جام تجلی صفاتم دادند. چه مبارک سحری بود و چه فرخنده شبی، آن شب قدر که این تازه براتم دادند. بعد از این روی من و آینه وصف جمال که در آنجا خبر از جلوه ذاتم دادند. من اگر کام روا گشتم و خوشدل چه عجب، مستحق بودم و اینها به زکاتم دادند. هاتف آن روز به من مژده این دولت داد که بدان جور و جفا صبر و ثباتم دادند. این همه شهد و شکر که از سخنم میریزد، اجر صبریست که از آن شاخ نباتم دادند. همت حافظ و انفاس سحرخیزان بود که ز بند غم ایام نجاتم دادند. بریم با هم سراغ تعبیر این غزل از لسان و غیب حافظ شیرازی. توی این غزل حافظ با یه بیان خیلی ساده از این نظر که خیلی پرواضح
میگه من حاصل دسترنجمو دارم میگیرم، حاصل اون بینش عرفانی، اون دیدی که به زندگی داره. و میگه که این پرتو نور، حالا نور الهی توی زندگیش متجلی شده و داره بیان میکنه حال و احساسشو. توی بیت اولش هست که داره اشاره میکنه دوش وقت سحر از قصه نجاتم دادن و در آن ظلمت شب آب حیاتم دادن. میگه هنگام سحر از غم رهایی پیدا کردم و تو اون تاریکی شب به هم آب زندگانی دادن. انگار مثلا موضوعی رو متوجه شده باشی، انرژی بهت رسیده باشه و حالی خوب رو درک کرده باشی اون لحظه و بخوای اونو با کسی در میون بذاری، بخوای اونو مطرحش کنی. و داره به نوعی با این غزل داره اون حال خوب خودشو داره منعکس میکنه. شگفت زده هستم خودم که چنین اتفاقی شاید 1 ساعت 40 دقیقه قبل از این که بخوام این ویدیوکست رو میخواستم ضبط کنم برای خودم اتفاق افتاد. یه چیزی رو درک کردم تو لحظه و فوری با یک دوست مطرحش کردم و اون لحظه باید بیانش میکردم و گفتمش. برای خودم شگفت زده شدم الان از این پیام که انقدر مناسبت داره با همین امروز من، با همین 1-2 ساعت پیش من. توی بیت دوم میگه بی خود از شعشعه پرتو ذاتم کردن، باده از جام تجلی صفاتم دادن. اینو رفتم یه نگاه کردم راستش این بیتو دیدم داره میگه که منظور صحبت اینه که از اون نور و از اون انرژی که بهش نظر کرده شده مدهوش شده، از اون ذات الهی پر شده و اون جام شراب که صحبت از صفات حق گونه هست نوشیده و انگار الان خداگونه شده، انگار مقدس شده، انگار تطهیر پیدا کرده با این انرژی و با این حالتی که بهش دست داده. توی بیت سوم میاد بیان میکنه یه همچین حالی رو واسه همه تون میخوام. چه مبارک سحری بود و چه فرخنده شبی، آن شب قدر که این تازه براتم دادن. میگه چقدر پربرکت، چقدر حال خوب، چقدر اون شامگاه خجسته بوده، اون شبی که این سند خوشدلی حال خوبو به من دادن. و همینجا تا یادم نرفته یه همچین چیزی رو برای تک تکتون میخوام. اتفاقی نور الهی تو زندگیتون بتابه که فارغ از تمام مشکلاتی که اون روز داری اون لحظه حالت خوب بشه. یک شاهدی ببینی، یک اتفاقی ببینی، یک نوری ببینی، یک سندی ببینی که بدونی میشه و شدنیه هر آنچه که تو بخوای. من اگر کام روا گشتم و خوشدل چه عجب، مستحق بودم و اینها به زکاتم دادن. میگه اگر به مراد دلم رسیدم، اگر حالم خوبه، اگر دل شاد شدم، جای تعجب و شگفتی نیست. ریاضت کشیدم و براش تلاش کردم، براش فقر رو گذروندم و اینها زکاتیه که به من بخشیده شده و جای سوال و تعجب نیست. این ثمره صبر منه. هی میخوام بیتو بذارمش کنار بریم تو دل ماجرا، ولی واقعا دلم نمیاد. هر بیتش خودش یک دنیا حرف داره، هر بیتش خودش گونه‌ای درس داره، پنده. هاتف آن روز به من مژده این دولت داد که بدان جور و جفا صبر و ثباتم دادن. میگه
یه روزی خبر رسیدن این شرایط رو به من مژده داده بودن که یه همچین اتفاقی میفته و تو باید در برابر جور و جفا، حالا جور و جفا، مشکلات زمونه، چالش‌های زمونه، باید صبور باشی، باید پایدار باشی و من صبر رو پیشه کردم و من صابر شدم و این اون روزه. توی بیت آخرشه، بیت 8 که میگه همت حافظ و انفاس سحر خیزان بود که ز بند غم ایام نجاتم دادم. میگه این عزم و اراده استوار حافظ و البته دعای دیگران بود که از گرفتاری و اندوه رهایی پیدا کردم. همینجا از همتون میخوام، خیلیا دردمند هستن، خیلی کامنت ها رو که میخونم یه نگاهی بندازین هر از گاهی به کامنت هایی که در طی روز پایین ویدیو هست. خیلیا طلب دعای خیر دارن. نمیدونم چه اعتقادی به دعا داری، نمیدونم چه دیدی به این قضیه داری، ولی من خودم یه چیزو فهمیدم، اینو صادقانه میگم، من فهمیدم دعام واسه خودم کار نمیکنه، واسه بقیه کار میکنه. به والله هر بار هر وقت هر چیزی واسه یکی دیگه خواستم، نمیگم مثلا من جادوگر که نیستم، ولی دعام واسه بقیه کار میکنه. مطمئنم همه اینجوریم، دعام واسه خودم کار نمیکنه. هر چی از خدا واسه خودم خواستم یا بهم نداده یا انقدر دیر اومده که من حالشو نبردم، یا اگرم خیری درش بوده من متوجهش نشدم، ولی برای بقیه هر چی خواستم میبینم میشه. همینجا بیایم برای همدیگه دعا کنیم. برای همتون یه حال خوب میخوام، برای همتون ثروت میخوام، برای همتون آرامش میخوام، برای همتون آسایش میخوام، برای همتون سلامتی میخوام. اگر خواسته ای داری و فکر میکنی یک کامنت میتونه حالتو خوب کنه، بنویس تو کامنت ها، بگو بنویس التماس دعا، چه میدونم یه همچین چیزی. و اگر میتونید فرصتشو دارید، عشقشو دارید، جواب کامنت بقیه رو بدید. این انرژی بذار در جریان باشه. و گفت همت حافظ و انفاس سحر خیزان بود که ز بند غم ایام نجاتم دادن. امیدوارم همیشه بتونی استوار باشی، صبور باشی که برات رقم بخوره و شدنیه. از خدا میخوام همین الان کمکم کنه بتونم انرژی خودم رو کنترل کنم. حس میکنم دارم زیادی راجع به این قضیه صحبت میکنم. اگه حوصله‌تو دارم سر میبرم ازت عذرخواهی میکنم. بریم ببینیم چی برای امروز من و تو داره. درکی که نسبت به این غزل دارم میخواد بگه که اگر خیر و برکتی توی زندگیت هست، اگر آسایشی که امروز داری حالا نسبت یا بهش آگاه هستی یا نیستی، اگر نیستی یک لیست شکرگزاری تهیه کن. یک ورق کاغذ میخواد و یک قلم. قلمت قلمی باشه که دوستش داری. قلمت قلمی باشه که موقعی که جوهر داره غلط میخوره روی کاغذ لذت ببری. دیدی بعضی موقعی خودکارهای خیلی خوش دستن، یه خوش دوست داری باهاش بنویسی، یه همچین قلمی پیدا کن. من دارم، واسه خودم تهیه‌اش میکنم هر از گاهی. شاید خیلی خودکار داشته باشم توی این لیوانی که الان گوشه میزم هست، ولی موقعی که بخوام اون چیزی رو که دلم میخواد بنویسم، اون قلم روان نویسی که میلغزه، به اشوه رقص میکنه روی کاغذ و انتخاب میکنم. یه همچین قلم و کاغذی بردار، لیست کن چیزهایی رو که میتونی بابتش شکر گزار باشی. تو این گرمای تابستون بابت این اسپیلتی که بالا سرمه من خدا رو شاکرم. بابت این جریان برقی که میتونم امروز به واسطش یک
ویدیویی رو ضبط کنم و به گوش یک دوست برسونم و انرژیش و خیر و برکتش تو زندگی خودم برگرده، شاکرم. به خاطر اتومبیلی که دارم و میتونم در آسایش جسم خودم رو به هر کجایی که میخوام ببرم، ممنونم. به خاطر خیلی از چیزهای دیگه ممنونم. یک لیست تهیه کن، این بهت کمک میکنه که بدونی به جاهایی رسیدی که خودت نسبت بهش اطلاع نداری. پیام میگه اگر خیر و برکتی توی زندگیت مشاهده میکنی و این چند وقت اخیر تمام کارات داره به نتیجه میرسه، این به خاطر لیاقتیه که خودت داری، این به خاطر شایستگی که در وجودت هست داره اتفاق میفته و البته که لطف خداوند و رحمتی که داره شامل حالت میشه. خیلی از جاها خیلی از اتفاقات مثبت رو میذاشم رو زرنگی خودم، میذاشتم روی خفن بودن خودم، میذاشتم روی حساب این که خیلی کار بلدم. نه، همش لطف خدا بوده. خیلی جاها خیلی موقعها تیری از بیخ گوشت گذشته و تو اصلا خبر نداشتی. خیلی بزنگاها دستتو گرفته از روی پلی ردت کرده که تو اصلا حواست به آسمون بوده، زیر پاتو نگاه نمی کردی. این فقط لطف اون بالا سریه. و بدون که اگر امروز در جایگاهی هستی که دوستش داری و خیر و برکت داره برات میاد، با تمام وجود بدون که کار خداست و رمز موفقیتی در کار بوده و اونم صبر و بردباری تو که داره جواب میده. و حالا که داری جواب میگیری، تو هم برای یکی دیگه خیر بخواه، برای یکی دیگه طلب آموزش کن، برای یکی دیگه طلب مغفرت کن، یک نظر کن به یکی دیگه، خدمت کن، رو خودت خط بکش، وقتی رو بذار برای شخصی دیگه که داره خدا واسط وقت میذاره. و یک جمع‌بندی کنم ویدیو رو تا اینجا، اینکه به تازگی به کامیابی بزرگی داری میرسی که این حاصل دوران رنج و صبر و پایداریته. روزگار داره بهت روی خوشش رو نشون میده و به بزرگی و منزلت قراره برسی. اگر همتی بلند داشته باشی و توی کارهای خودت باز هم از این صبر استفاده کنی، به خدا که همه چی درست سر جای خودش میشینه، به خدا که جفشیش میاد برات، بدون که دعای خیر دیگرانم برات نقش داره. این بود پیام امروز. ممنونم که صبوری کردی و تا اینجای ویدیو با من همراه بودی. واقعا صبوری کردی، ازت ممنونم. امیدوارم الان که میخوام ازت خداحافظی کنم، این پیام حافظ فارغ از نیتی که داشتی تلنگری زده باشه برای یک زندگی بهتر، شادتر، امیدوارانه تر. از خدا میخوام که حضورش توی زندگی همه ما پررنگ باشه. اینم بگم که ساده ترین و البته با ارزش ترین کاری که میتونی بکنی به من انرژی بدی اینه که ویدیو رو لایک کنی، چنل رو سابسکرایب کنی و کامنت بذاری و البته که با معرفی کانال به دوستات کمک میکنی که بزرگتر بشین و به واسطه همین جریان منم محتوای با کیفیت تری بسازم. اگر انتقادی، پیشنهادی هم داشتی یا در مورد تفسیر غزل نکته‌ای ذهنتو مشغول کرده بود، میتونی با آیدی تلگرام که توی توضیحات همین ویدیو هست با من در ارتباط باشی. پروردگارا منو به بزرگی چیزهایی که داده ای آگاه کن تا کوچکی چیزهایی که ندارم آرامشم رو به هم نزنه. پروردگارا اگر قرار است بسازیم قدرت ما و اگر قرار است بسوزیم طاقت ما عطا بفرما. پروردگارا به حق عزتت یاریمون کن که دیرتر برنجیم، زودتر ببخشیم، کمتر قضاوت کنیم و بیشتر فرصت بدیم.